با عرض سلام خدمت همه دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم که حال همگی خوب و خوش باشه و اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. توی این ویدیو قراره که یکی از سایت های خیلی معروف رو بهتون بگم که شما متوجه بشید نهنگ های بازار، اونایی که سرمایه های خیلی بزرگی دارن چی معامله میکنن، تو چه جهتی معامله میکنن و با چه میزان سرمایه معامله میکنن. با من همراه باشید. خب خیلی اوقات شده که روی چارت، بر فرض مثال یک ارزی رو شما روی چارت داری دنبال میکنی و میبینی که مثلا مثل اینجا بازار داره میریزه یکو، یا بر فرض مثال اگر که بیت کوین رو نگاه کنی، مثلا متوجه میشید که قیمت یه ریزش خیلی سنگینی رو اینجا داشته، یه ریزشی رو اینجا داشته، یا حتی اینجا مثلا یه صعودی رو داشته، بعد اینجا یه صعود خوبی رو داشته. میبینید کندل ها به چه صورته؟ این کندل هاییه که هر تریدری عاشق این کندل هاست. هیچ تریدری کندل های بیجون این شکلی رو دوست نداره که قیمت برای مدت زمان خیلی طولانی بخواد تو یک رنجی بمونه یا بخواد روی قیمت خاصی بمونه. همه عاشق این کندل های پرقدرت با مومنتوم خیلی زیاد، حالا چه در جهت صعود چه در جهت نزول هستن، چون این کندل هان که منجر میشن که من یا شما یا هر تریدر دیگه‌ای بخوان تصمیم گیری کنن برای ورود به معامله. اما خب از کجا بدونیم که اینا اصلا چجوری به وجود میان؟ اوکی، فهمیدیم چجوری به وجود میان. از کجا میتونیم بفهمیم که الان چه حجمی توی اون کندل وجود داره؟ ببینید، زمانی این کندل ها به وجود میان که یک حجم خیلی زیادی پول وارد بازار میشه. حالا تو جهت معامله لانگ باشه قیمت به این صورت بالا میره، اگر در جهت نزول بازار باشه قیمت به این صورت ریزش میکنه. پس حجم پول زیادی که وارد بازار میشه این اتفاق رو رقم میزنه که کندل های با این حجم و به این شکل و شمایل رو ما ببینیم. برای اینکه شما بتونید این مسیر رو پیدا بکنید و ببینید که اصلا چجوری این اتفاق میفته و چه معامله‌گرهای بزرگی دارن روی چه ارزهایی و با چه میزان سرمایه معامله میکنن، که به اصطلاح بهشون میگیم نهنگ ها، میتونید شما ابتدا وارد سایت کوین گلس بشید. توی سایت کوین گلس از بخش مارکت میزنید روی هایپر لیکوید ویل ترکر. هایپر لیکوید یک صرافی غیر متمرکزه که این اجازه رو به شما میده که کیف پولتون رو وصل بکنید به صرافی و بتونید معاملات لانگ یا معاملات شورت داشته باشید. همونجوری هم که از اسمش مشخصه، ویل ترکره، یعنی اینکه ردیاب نهنگه. یعنی شما میتونید که با استفاده از این بخش بدونید که چه معامله گرهایی در حال حاضر دارن چه پوزیشن هایی رو باز میکنن. خب مثلا بر اساس حالا آمار هایپر لیکوید میگه که نسبت پوزیشن های لانگ به شورت توی نهنگ ها به چه صورته. مثلا روی اتریوم الان 64% تو لانگن، 35% تو شورتن. BTC 52% لانگن، 47% تو شورتن. یکم دیگه بیایم پایین تر، مثلا سیمبل رو بکنیم BTC، به ما میگه که این شخص اینجا آدرس کیف پول میزنه که من اگر این آدرس کیف پول رو روش کلیک کنم وارد صفحه شخصی این شخص میشم و اینجا آمارش رو نوشته. مثلا توتال PNLش منفی 82 میلیون دلار بوده، توی 24 ساعت اخیر تونسته 38 میلیون دلار تقریبا سود بکنه و PNL 30 روز گذشته است منفی تقریبا 21 میلیون دلار بوده. خب حالا اینجا اگر نگاه کنید شما میتونید که یک سری از این کیف پول ها رو ستاره دار بکنید و همیشه بهشون دسترسی داشته باشید و میتونید تریدرهای خوبشون رو پیدا بکنید. مثلا الان همین این شخص روی بیت کوین معامله شورت داره. خب پوزیشنش، ارزش پوزیشنش 308 میلیون دلاره که قیمت ورودیش
تقریبا 11,000 دلار با لورج 10x وارد شده و در حال حاضر unrealized P&L یعنی میزان سود و ضررش منفی تقریبا 7.5 میلیون دلار. یه تریدر دیگه بر فرض مثال روی اینو من اگر بکنم اتریوم اومده تقریبا با 310 میلیون دلار وارد معامله شورت شده. در حال حاضر این دوستمون 91 میلیون دلار تو ضرر. خب مثلا اگر این رو بذارید روی پرافیت، بهتون میگه چه معامله‌گرایی الان تو سودن، رو چه معاملاتی، رو چه ترید هایی. این شخص اتریوم لانگ داره با ارزش 102 میلیون دلار، از قیمت 3676 هم لانگ کرده، الان 12.5 میلیون دلار هم تو سوده. پس حواستون باشه به این مسئله. یه نکته رو بهتون بگم، اون هم اینه که این خرید و فروش ها به شما صرفا یک دیدگاه میده. خب و شما با استفاده از این دیدگاه و تحلیلی که خودتون میکنید میتونید معامله کنید. اما این به این معنا نیستش که شما مثلا فردا صبح خواب پا شدی و میای میبینی که اوکی یه بنده خدایی روی یه ارزی لانگ کرده، خب قیمت ورود اون مثلا 2 میلیون دلار هم تو سوده. قیمت ورود اون شخص با قیمت ورود شما یکسان نیست. خب شاید این شخص الان یه ربع دیگه معاملهش رو ببنده، الان 12.5 میلیون دلار تو سوده، شاید یه ربع دیگه معاملهش رو ببنده. ولی اگه شما به این امید باشی که این شخص الان لانگ کرده، منم برم پشت دستش لانگ کنم، این اشتباهه. شما باید از این سایت، از این دیتا، از این اطلاعاتی که داره به شما میرسه یک استفاده بهینه و یک استفاده خوب بکنی. یعنی اینا رو بذاری در کنار تحلیلاتت، این تحلیلات فاندامنتال تور رو بذاری در کنار تحلیلات تکنیکال تورت، نقطه ورود مناسبی که پیدا کردی و خواستی وارد معامله بشی، یه دیدگاه بگیری ببینی آقا اکثر معامله گرا مثلا رو بیت کوین لانگن یا شورتن. مثلا من اگه برم روی همین این شخص به من میگه که توتال پی ان ال این شخص 16 میلیون دلار تو سوده، توی 24 ساعت اخیرش مثلا منفی 2.25 میلیون دلار تو ضرر بوده. 30 روز گذشته هم پی ان الش تقریبا 15 میلیون دلار بوده. در کل از این بخش مارکت، بخش هایپر لیکوید کجا رفت؟ خب اینا بخش هایپر لیکوید ویل ترکر، میتونید اینها رو ببینید. بخش هایپر لیکوید ولت آنالیز داره، مثلا میتونید ببینید چه ولت هایی دارن چه چیزهایی رو میخرن، چه جوری میخرن، چقدر میخرن. اینا دیگه شرکت های خیلی بزرگن که مثلا میان یهو یه حجم عظیمی بیت کوین یا یک حجم عظیمی اتریوم یا چیزهای دیگر رو خریداری میکنن و به کیف پولاشون منتقل میکنن. کلا این بخش هایپر لیکوید شما خیلی اطلاعات خوبی میتونید به دست بیارید. بر فرض مثال من الان اگر برم روی لیکویدیشن هیت مپ BTC رو میبینیم اینجا که به ما میگه مثلا بیت کوین USDT توی 24 ساعت گذشته تو چه جاهایی بیشترین حجم نقدینگی رو داره که قیمت میتونه به اون سمت حرکت بکنه. مثلا میبینید الان توی این بخش قیمت نقدینگی های این پشت رو همه رو جمع کرده و هر چقدر این نقدینگی زردتر باشه رنگش، میبینید که یعنی اونجا نقدینگی خیلی جذابتری و بیشتری وجود داره برای نهنگ ها و میتونن مارکت میکرها بازار رو به اون سمت ببرن. پس الان اگر نگاه کنید مثلا روی ناحیه فعلی 113,000 دلار نقدینگی 27 میلیون دلاری وجود داره که اگه قیمت مثلا بیاد 113 رو بزنه همه اینا رو پاک سازی میکنه و بعد میتونه به سمت 116,000 یا حتی 117,000 دلار هم حرکت بکنه. پس حواستون به این مسئله باشه. از این بخشش هم میتونید یک استفاده خیلی خوبی رو ببرید. این بخش رو من اگر همچین کنم این خیلی واضح تر دیده میشه که نقدینگیات تو چه قیمتی و به چه میزانی وجود دارن. پس شما میتونید از سایت کوین گلاس که آدرسش هم coinglass.com هست هم به بخش
هایپر لیکویدش و هم به بخش این نقدینگی بیت کوین دسترسی پیدا کنید و ببینید که نهنگ های بازار، شرکت های بزرگ به چه سمتی تمایل دارن که حرکت بکنن و این مسئله رو با تحلیل تکنیکال خودتون که قاطی بکنید میتونید معاملات خیلی خوبی رو ازش به دست بیارید. امیدوارم که این ویدیو و حالا این راهکارهایی که بهتون آموزش دادم براتون مفید باشه و بتونید ازش استفاده خیلی خوبی رو ببرید. موفق و مؤید باشید. روز خوش.